سلام از یه ولای برفی و گذروندن یه روز با من. یه فکت جالب میخوام بهتون بگم. این دوتا کوه که کنار همن یکیشون اصلاً برف نمیبینه و اون یکی همیشه برفیه. اینجا به فاصله نیم ساعتی از مرکز شهر همیشه سرد و اکثر زمستون برفیه، در صورتی که شهر کنارش گرم و تا حالا برف نباریده. نهایت برفبازی من کشیدن یه قلب و قدم زدن تو برفاست. شبم رفتیم نمایشگاه کتاب که یکی از جاهای مورد علاقه منه. با دیدن این همین کتاب و کلی آدمی کتابخون واقعا احساس میکردم تو بهشتم. البته من کتابای خیلی زیادی نخوندم و تازه 2 ساله کتابخون شدم. اینم از خرید من. مرسی که همراهم بودی.